رئیس منتظرتونه، بریم پیشش. میتونم بیام داخل آقا؟ بیا دانیال. بابا یه رو به منتظر شماییم. 15 دقیقه قربان. من 5 دقیقه دیر کردم. بابا کی به دیر کردن شما کار داره؟ من دارم میگم منتظرتون بودیم. بله. معرفی میکنم آقا فؤاد، آقا جاوید. سلام. سلام. اسمشون رو شنیدم آقا. هم شنیدی هم دیدی. پرونده اسامی فؤاد و جاویدم پیش خودته. بله آقا پیش خودمه. آوردم بیارمش. برات. اینو ببین، اینجا گذاشتم. ولی آقا این پرونده که تو کمدم بود. کمد منم که قفل بوده. آها، حالا دیگه کمد من و شما با هم فرق داره ها؟ این پرونده رو بگیر. هر جاشو که با خودکار قرمز خط کشیدم اونجا رو یه امضا بزنین. قربان میشه 10 دقیقه به این وقت بدین؟ برای چی؟ که پرونده رو بخونم. نه جناب، دوره خوندن پرونده ها دیگه گذشته. شما با چشم باز امضاهاتو بزن. بعدم با چشم بسته از آقا فؤاد احمد 100,000 روپیه بگیر. راستی اون 200,000 تایی که دیروز بهت دادم و با همین حساب کن. باشه. یه حساب به اسم زنداداش باز کنین. همه پولا رو با همون حساب بریزین یا بلافاصله خرجشون کنین. اگه خطری داره قربان؟ میتونه خطرناک باشه، ولی تو خطر همین پولا هم به درد میخوره. خب یه چای بیا. اونو میارم، ولی قبل از رفتن درصد چایو بدین. درصد چای؟ 2%. با 200,000 تای قبلی میشه 6,000. از رئیسم میگیری؟ به دستور رئیس میگیرم. خب باشه بهت میدم. الان براتون چایو میارم. ببین گوش کن، دانیال داره زنگ میزنه، قطع میکنم. آره سر وقت میرسم. بله بگو. انگار امروز همین که رسیدی یادم افتادی. چی کار میکنی؟ داشتم با انوشه حرف میزدم. گفتی امروز 80,000 تا رو میدی دیگه. گفتم. حتما همین که شنیده تعجب کرده. اصلا باورش نمیشد. پولو که دادی تشکر کنه بگو اگه یه وقت 100,000 تا 200,000 تایی چیزی خواست بدون رو در وایسی بگه. به کی؟ به تو دیگه. پس به کی؟ همین جوری میگی؟ چرا همین جوری بگم؟ خیلی هم راست میگم. باشه ببین اون بانک هست که نزدیکمونه. خب برو اونجا برای خودت حساب باز کن. باشه؟ برای چی؟ تو حالت خوبه دیگه نه؟ من خیلی خوبم احوش. فقط کاری که میگم و انجام بده لطفا. باشه راستی ببین دوست دارم ها. منم همینطور. بابا گفت دوست دارم نه؟ تو شیطون داشتی حرفامونو گوش میدادی. آره قلقلک نیزم. یه ببینم بده من. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.